السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. این آچرک تاریخی تنها رویداد یک مرگ فاجعه بار نیست. آینه است که با آن هر یک شخص باید نگاه کند. آن درباره یک فاجعه است، ولی فاجعه یک انسان نه. فاجعه وجدان، فاجعه جامعه که گوش نداد وقتی که باید گوش میداد. جامعه که چشم پوشید وقتی که باید میدید. جامعه که سنگ برداشت وقتی که باید قلم برمی داشت. این ویدیو درباره یک زن است، ولی همزمان درباره همه زنان. این ویدیو درباره فرخنده ملکزاده است، دختر جوان افغان 27 ساله، آموزگار مذهبی، مؤمنه، دانا، آرام ولی قوی. و این زنی نبود که میدان را با آواز بلند کرد. او با قلم جنگید. او با علم و معرفت مبارزه بود. او گفت که خرافات دین حقیقی را افلاس میکند. او میخواست که مردم را از ظلمت به روشنایی برآورد و این میخواست که دختران قرآن را فهمند، نه فقط اذیت کنند. فرخنده یراق نداشت، سپر نداشت، تنها حق داشت و حق را گفت. اما حق برای جامعه گوشبسته خطر بود. او را کوفتند، او را سوختند، اما او را خاموش کرده نتوانستند، زیرا حقیقت سوخته نمی شود. نام فرخنده امروز تنها یک یادگار نیست، بلکه صدایی است که از دلها بلند می شود. او زنده است. در هر کسی که حق می گوید او زنده است. هرگاهی که یک نفر بر ضد دروغ برمیخیزد او زنده است. هر باره که جامعه به وجدان خود رو می آورد. فرخنده در عائله معرفت پرور به دنیا آمد. پدرش مهندس، مادرش زن عادی ولی پر احترام. آنها 10 فرزند داشتند، 3 پسر و 7 دختر. همه به علم توجه داشت. در خانه کتاب زیاد بود. در آنجا تلویزیون نبود، ولی روی دیوار عکس‌های ختم کنی آویزان بود. فرخنده از خردی مهربان، با تمکین و پرفکر بود. او دوست می داشت که به مادرش در کار کمک کند، ولی بیشتر کتاب خواندن را دوست می داشت. قرآن را از سن 7 سالگی شروع کرد. درس‌های اسلامی را در مدرسه خصوصی گرفت. همسبقانش می گفتند او نه تنها خواندن را می داند، بلکه می فهمد. او می خواست حقوق شناس اسلامی شود، یعنی زنی دانشمندی که دین حقیقی را به مردم فهماند. او ضد خرافات بود، ضد تومارها. او درس می داد، اول در خانه، پس در مدرسه، بعدا در نزد مسجد شاه و شمشیره. او به کودکان قرآن می آموخت. پدرش گفت من به دخترم افتخار داشتم. وی مثل من مهندس نشد، ولی مهندس دلها بود. فرخنده می گوید حقیقت بعضا تلخ است، اما باید گفته شود. اگر ما نگوییم کی می گوید؟ صبح خاموشی. 19 مارت. صبح تازه، صبح خاموش ولی پر اسرار. هوا نفس بهار داشت. با نکه گلهای در راهبری نوروز ناشکفته، با خاک سبک کابل که در هوا می چرخید. شهر بیدار می شد. مردمی بی‌پروا به کار و روزگار خود می شتافتند. یکی برای خرید نوروزی می برآمد، دیگری به مزار می رفت تا دعا کند یا نیت بیاورد. همه چیز معلوم می نمود. اما برای یک نفر، برای یک زن جوان، این صبح یک روز عادی نبود. فرخنده از خانه می برآمد، لباس عادی، رویمال در سر، مثل هر روز دیگر. در دست چپش کتاب قرآن بود، در دست راستش تسبیح. قدمش آرام ولی استوار.
او به سمت مسجد شهد و شمشیره می رفت، جایی که سالهاست مردم دعا می کنند، شفا می طلبند و امید به غیب می بندند. و می دانست که بسیاری از این دعاها از دل می برآیند، ولی از روی نادانی با عملهای خرافاتی آمیخته می شوند. با قدمهای آرام ولی با نیت قطعی وی به آنجا رسید. جوان، زن عادی، ولی چشمانش با دانش و ایمان روشن بود. او به مردم راستی می آموخت، ولی نه با فریاد، با صبر و احترام. در نزد دروازه مرد می نشست. در روی زمین روی یک متای کهنه کاغذهای پیچانده شده نوشته های نافهما، گویا دعا، گویا حمایه از بدبختی یا شفا برای بیماری. مرد اینها را همچون تومار می فروخت. مردم یک یک می آمدند، پول می دادند، ورق را با امید نجات به بغل می گذاشتند. کسی نمی پرسید که در آن ورق ها چی هست. کسی نمی پرسید که خدا چنین فرمان داده است یا نه. فرخنده یک مدت به این منظره نگریست. هیچ ندا نداد. قدم نزدیک بود. به نزد مرد رسید. بی خشم، بی بلند کردن آواز، تنها با قطعیت گفت: برادر، این دروغ است. این اسلام نیست. این شرک است. خدا دروغ را نمی پسندد. جهان گویا یک لحظه خاموش ماند. مرد سری خود را داشت. او ترسید، نه از فرخنده، نه از سخن او، زیرا آن سخن حق بود و حق در نزد منفعت دروغ همیشه خطر است. فرخنده نمیخواست شرمنده کند، نمیخواست جنجال، تنها راستی گفت. ولی در جامعه‌ای که راستی آهسته میمیرد، هر سخن حق میتواند حکم قتل گردد. و همین طور از یک جمله آرام، از یک صدای راست، یک آتش سر زد. آتشی که گویا جسم را سوزاند ولی حقیقت را زنده گذاشت. مرد که با یک جمله آرام فرخنده خود را در خطر دید، به تهلکه افتاد. وی درک کرد که اگر همین گونه ادامه یابد، مردم دیگر به کاغذهای دروغ او باور نمی کنند. و از بیخبری مردم، از نادانی، از خرافات نان می خورد. و اکنون یک زن با چهره آرام ولی با سخن برا او را به یگان داد و فریاد فاش می کرد. او ترسید تلخ و کور، و همین ترس را با دروغ خطرناک عوض کرد. و از جایش برخیست، با صدای بلند فریاد زد: این زن قرآن را سوزاند. او کافر شد. او جاسوس امریکا می باشد. یک جمله، تنها یک آوازه، ولی آن همچون شراره به خس و خاشاک عامه افتاد. در یک نفس همه چیز دیگر شد. مردم گویا از هر طرف کوچه پیدا شد. پسر، مرد، فروشنده، مسافر، همه گرد آمدند. کسی نپرسید کجا دیدید؟ نه. کسی نگفت شاهد است؟ نه. کسی نگفت قرآن سوخته کجاست؟ نه. همه فکر کرد که او جاسوس امریکا است. آنها گوش کردند، نه به حقیقت، نه به فرخنده، بلکه به آوازه صدا داشت. صدایی که مردم را به خشم آورد. و این خشم مثل آب بالای روان شد. تلفن ها برداشتند. نوار سر شد. نه به خاطر یادگیری،
به خاطر لایک و تماشا. و در بین این همه هیچ کس دست کمک دراز نکرد. تنها چشمها که فیلم می گرفتند و وجدانهایی که خاموش بودند. فرخنده با صدای دل پر از حقیقت گفت: من مسلمانم. من دین خود را دوست می دارم. من یگان قرآن را نسوختم. من جاسوس نیستم. این سخنان به قول خودش حجت اساسی بیگناهیش و محبت او به اسلام بودند. اما در بین گرد همایی، جایی که حقیقت در آنجا سکوت میکرد، این آواز راست بیهوده میرفت. کسی گوش نکرد. در یک ابرهای کوتاه خونالود یکی از آمد سنگ بالای بدنش برداشت. دیگرش با پا زده او را به زمین افکند. سیوم با چوب بر سینه‌اش زد و چشمانش از درد و ترس بی‌عدالتی پر شد. جسد فرخنده بی جان به زمین افتاد. مثل یک هجوم شده، تیرپران شده در میدان نبرد. کسی او را از پا به سواره بسته و در زمین جسدش را کشاله می کرد. دیگر او را از بلندی به پستی پرتافت. چگونه فاجعه دهشتناک! دیگر از جسد او هراس داشته و برای نماندن دلیل خواستند او را آتش زنند. یکی فریاد زد: آتش بیارید، این کافر لعین را بسوزانید. این فریاد نه کلمه حمایه، بلکه فریاد شور و رشک و نفرت بود که مثل آتش سر به عمل آورد. کسی بنزین آورد. کسی گوگرد را گرفته آمد. دود بلند شد. دودی که نه تنها جسد بلکه هر ایمانی را که از نور یاد میکرد سوزاند. فرخنده که با ایمان و علم اسلام زندگی میکرد، با ایمان دنیا را رخلت کرد. او نه تنها با سنگ دچار شد بلکه به آتش نیز. این فقط سوزاندن جسم یک زن نبود، بلکه خاموش کردن یک آواز حق، تعقیب کردن یک ایمان و پنهان کردن یک حقیقت بود. پلیس در کنار بود، تماشابین. یکی از شاید سوختن را ثبت می کرد، دیگرش شاید آنها را حقیقت جو نامید. اما هیچ کس او را نجات نداد. این بود صحنه. جسد بیجان به خاکستر تبدیل یافته. در مابین ازدحام و خاموشی پلیس، اینجا ناحیه آشوبگری بی‌معنی بود. گرد همایی که خود را حمایتگران حامیان دین می شمرد، ولی واقعاً قربانی بی‌عدالتی بود. هر ضربه از سنگ، هر ضربه از چوب نه بر او بلکه بر آن ترکش حیات و راستی بود که فرخنده نمایندگی میکرد. ویدیوها در شبکه‌ها پخش شدند. دنیا تماشا کرد و غضب کرد. دنیا گریه کرد. اکنون فاجعه فرخنده بیش از یک صدمه شد. آن یک جهان بود که مسئولیت را طلب میکرد. از پس لحظه های سرخیش گشته دختران کوچه ها برآمدند. آنها با لباس های سیاه و روحی پر از گریه نگذاشتند تابوت فرخنده را مردها بردارند. آنها گفتند او حق گفت، شما آن را کشتید. ما زنده می داریم. صدای زنان نمی میرد. آنها گفتند من فرخنده هستم.
هر زنی که جسدش را برداشت مقابل عنعنه بود، ولی بر ضد ظلم ایستاد. در روز جنازه مردم بسیار جمع آمدند تا فرخنده را با روی سرخ به راه آخرت گسیل کنند. 2 روز بعد رئیس جمهور اشرف غنی گفت که کشتار فاجعه دهشتناک بود و فرمان داد تفتیشات پره آغاز شود. او گفت هیچ کس حقوق ندارد با ظلم حکم اعلان کند. کمیسیای پرزیدنتی را فرمان داد با رهبری مولوی محی الدین بلچ و در آن هم زنان فوزیه کافی شامل بودند. مقصد آشکار کردن حقیقت و عملهای پلیس. به نظر غنی پلیس باید پیش از فاجعه عمل میکرد. پس از تحقیقات اول معلوم شد اکثر نوارهای پهن شده اثبات کردند که فرخنده قرآن را نسوزانده است و از جانب تومار فروش که از ترس زندگی دروغ گفته شد. پلیس در مکان 11 نفر افسران تماشابین بودند اما عمل نکردند. در نتیجه 49 نفر برای اشتراک در کشتار دستگیر شدند. از جمله 11 افسر پلیس برای ناکامی خود از فعالیت محروم شدند. سود اول 4 نفر را به قتل محکوم کرد. 8 نفر دیگر به 16 سالی زندان، یک جوان 10 سال گرفت. اما بعد شکایت و تغییر سود حکمها کم کرده شدند. قتل به 20 سال و تا 3 نفر جوابگری جدی را از دست دادند. 11 افسر پلیس که برای نادرست اشتراک در روی صحنه مسئول دانسته شدند 1 سال زندان گرفتند. سپس اجازه گرفتند که با شرط به فعالیت خود برگردند. فوزیه کافی گفت که بررسی ها سیاهکاری سیاستی شده را نشان دادند. با وجود این کارها عائله و مادر هنوز درد دارد. پدر گفت دختر من با حق مرد. این کلمه که دیر می رود، اما نام فرخنده آدمی را زندگی داد. فرخنده پس از مرگش تنها یک یاد نیست، او به رمز تبدیل یافت. نه تنها در دلها بلکه در کوچه ها، در دیوارها، در کتابستان ها، در کتابخانه ها. عکس او با چهره آرام و گرامی در گوشه هر گوشه کابل آویزان شد. در دیوارها با رنگ‌های سرخ و سیاه نوشته شد من فرخنده هستم. گویا صدای میلیون‌ها نفر که سال‌های زیاد خاموش بودند اکنون به سخن درآمدند. در پایتخت و بعض شهر و نواحی افغانستان مکتب‌ها و کتابخانه‌ها به نام او تأسیس داده شدند. یک مرکز تعلیمی برای دختران نام او را گرفت با شعار معلومات مقابل ظلم. بعضی کوچه ها که قبلا نام بی تأثیر داشتند به نام فرخنده گذاشته شدند. و مهمتر از همه در نزدیکی مسجد شهد و شمشیره که محض در آنجا فاجعه رخ داد یک مجسمه به خاطر او بنیاد گردید. این یادگاری خاموش ولی پرتأثیر هر روز صدها نفر را وادار میکند که یک لحظه توقف کند و اندیشه نماید. گویا در افغانستان در گوشه ها سخنان فرخنده صدا می دهد. من فرخنده هستم. من یک دختر عادی بودم، نه سیاستمدار، نه مبلغ.
من تنها یک آموزگار دین بودم که دوست داشتم حق را بگویم. من گفتم که دروغ است. من گفتم که خدا دروغ را نمیپسندد. من نه به کینه بلکه به راستی باور داشتم و برای همین مرا زدند، مرا سوزاندند. من مردم ولی حقیقت نه. من اکنون در هر نفری راستگو زنده‌ام، در هر دختری که ترس را شکسته می دهد، در هر قلم دانشجو که بر ضد نادانی می نویسد، در هر پدر و مادری که فرزندانش را به راستی تربیت می کند. اگر تو خاموش باشی من باز می میرم. اگر تو دیده را بندی من باز در تاریکی گم می شوم. اما اگر تو حق را بگویی، اگر تو از راستی نهراسی، من با تو هستم. من زنده‌ام در تو. من فرخنده هستم. یاد باد. فرخنده ملکزاده 2015